در کدام حالت وضع پختکاری نسبت سالهای گذشته گوییم سال گذشته حسابی 2 سال پیش نرخ نوای پخته قیمت بودن مردم برزیادی کشتی پخته را اگر نقشه ما سال گذشته هم 12400 گکتار بود ما برزیاد سال گذشته زیاده 13000 گکتار کرده بودیم امسال باشه دورنامه کشتی پخته ما 12300 نقشه پخته ما 28400 اکو حسابی که معنی جنگ‌هایی که در جنگ‌های همین روسیه و بین روسیه و اوکراین و بعضی همین عامل‌ها هستش نرخ نوای پخته وزیر کمتر پس فرمودگی از همین صبح مردم کمتر روی رو افتادن و کمتر چی شد یعنی که پخته وقتی که کارخانه‌های قبول میکنن اگر 2 سال پیش نوحی ما خریدارو می اومدن از بلاروسیا از روسیه از ترکیه از ایران ولی فقط ایرانی اومدن خریدی و کارخانه‌های پخته میکنی ما شهرنامه کرده پخته کارگر کرده خریده بسود یعنی روزی نرخش 1400 دلار چند کارخانه کار کرده پخته هست در حدود در حدود 9 تا کارخانه پخته قبول کنند برای ما دورنامه موضوع نسبت دورنامه 11000 تانه چیندگیم چینی که یکم حسابی که بود هوا فصل آمد کمتر پخته و دیری است دویم چینک بود نسبت یکم چینک بهتر است اگر دویم چینی که چینی دیگه چکم اینا دویم چینک نسبت یکم چینک برزیاد زیاده از 12000 تانه ما نقشه داریم که دویم چینک پخته رو جمع‌آوری کنیم کارخانه صنعتی هست که پخته محلی کارخانه هست و کارخانه سابق کارخانه المپیک ساز میگفتن المپیک ساز بله باز زیاده از 1 سال باز یک شرکت در ترکیه با همراهی شرکت توجیکی اویستا گروپ اومدن کارخانه را از حکومت جمهوری یعنی ارنده گرفتگان کاربری کردن 1 ساله کارکر پختهشون زیاده از 5000 تانه است پخته محلی یکی حسابی که در گوشه پخته ارزان است میرن نباید پخته نوعی مشهور نوعی اش گرفتگیان ولایت خطلان آوردگیان پخته را اگر پخته ما باشن بگیرنده باشن پخته را رفته از یه شهر نوعی ولایت یا جمهوری رفته خریداری کرده و آورده کارکر میکنند و رشته میکنند قریب 1 میلیارد سومونی شده در نومه در همین نومه اگر در ولایت گیریم یک نوحیه که 140% ما نسبت سال گذشته دهوی مچو بود اگر گویم سمت پولیزی گیریم اگر در ولایت زیاده از 56000 استحصال شده باشد 136000 در نوحیه مچو استحصال شده گرد این پولیزی ها تربوز خربوز ما نسبت سال گذشته هم گکتر زیاد کردیم هم حساب حاصل نوکیش حاصل ناز گرفتن مردم برای همین حجم محصول کشاورزی ما در جای بلند است در ولایت چند خواجگی دهقانی هست در مقیاس نوحیه قریب 6000 همین یک چی است یک معما هست که پیش همین خیلی گفته سابق правда شما اومده وقت پخته می‌چیندید در یک کالخوز بودیم 5 تا یا 10 تا بریگاد بود باز در همون سابق правда شما اومدی 1000 تا شده باشه خواجگی دهقانی همین هم آب تقسیم کنش پرابلم است آب هست آب خود سال گذشته هم وقتا هست همین 30 کوب میگیریم حساب خواجگی دهقانی بسیار شدگیان آبتیشون پرابلم میشه و یک دیگر راست نمیگویند جویی که آب میته یک تشکیل دیگه جوی بین ندارد آبتی ندارد یا اینش پخته کرده اینش هم بیده اینش هم پولیزی سوختوری که هرکیله شدگی است آبتی هر یک زراعت به خودش طلبات اوش هرکیله است برای همین ما مهلت میتیم اگر ما
اهم مولتی که ما میتیم اگر نتویست حدوداً با همین بعدی 12 روز بعد نباشه میبید. برای همین کم در معامل در این سن ما دوریم. نه که کوربری کرده روز از روز سال از سال همین جابجا کرده میشه. خدا خواهد تا چندمی دکبر پخته میچینیم در مسجد؟ اکو ما امیدواریم که بود هوا نرم میشوند. ما همین تا خیلی نویبر میچینیم جنبش میکنیم. نقشه رو بود کرد جنبش میکنیم. اگر هوا من خیلی یک هفته یک بار بارون بارد 2 روز الکی ما بوی میتیم. تا زمین آماده میشد، کوه میشد، این وقت میگذره. برای ما امیدواریم که همین بود هوا نرم میشد. ما هفته در تا خیلی ما نویبر جمعوری کرده نقشه رو دستر بلند نقشه رو بود میکنیم. در چقی خوشگاه دیخونی مایده شوند جدا شوند این معامو است که باید خطی کوربری کردن باید معامو است که چی باید رو میشد 6000 خوشگاه دیخونی در ریاستی کشاورزی یا در خود حکومت این آدمی نیست که به هم باید همکاری کنند. چی پیشنهاد دارید؟ پیشنهاد دارم. من پیشنهاد دارم که در نمود یک اساسیاسیون هم که شده سرجم کردن خوشگاه دیخونی که هم آتش پرابلم نمیشد هم نظارتش آسان میشه. یکی این قرار برآمدگی است که باید هر یک انسان خود دولتی سهم خود جدا کرده گیرد. پیش یک بریگاد انده گوییم 80 گکتار زمین بود. یک بریگادیر روز 80 گکتار 80 خوجگی دیخون شده گیرد. 80 تا رئیس شده گیرد. معلوم هم میوای خطی 80 رئیس 80 بچه رئیس 80 زنی رئیس حالا همینو خطی کمتر واس چی میگم چی خطی بسیار شد نظارت و دشوار شدن میگیرست. ما خیلی مسئله نوحیه ما یکی از نوحیه‌ای که پختکار میدونن نوحیه مشهوره نوحیه‌ای که کلانترین نوحیه استحصال کننده سمت پولیزیو است در جمهوری و دویمش سومش کلانترین نوحیه استحصالاتچی چهارمغز زمینی است. ما زیاده از 2300 گکتار چهارمغز زمینی داریم. حالا که با زمانی که این ازبکستان اومدگی از ما همسر هستیم با زبان ازبکی یعراق میگم نه که با زبان توجیختم و چهارمغز زمینی 2300 گکتار کش کردگیم. باز حاصل جمع کرد شده اینم یک وقتی چینده نشده. برای همین اکثریت مردم حوض همه در چهارمغز زمینی چوشته چون چهارمغز زمینی اگر زمین خوک شود باید که کندن واش پرابلم میشد. برای همین همه در زمینه چهارمغز زمینی ما نیاز داریم که در هر یک گکتار زیاد از 4 تن محصولات گیریم. خوشبختانش با این است که سال گذشته همین سال با اشتراک جناب بیولی یک کارخانه کارکرد چهارمغز زمینی ما با استفاده دادیم. با اشتراک خود جناب بیولی بود سفارش جناب بیولی بود. در آینده در همین سال با نقشه داریم که از چهارمغز زمینی گرفتن روغنش تیار کردن قیام میگو پاستا اوجه علاقه مو سویپروختی کار کردگیم علاقه و یا همو تجهیزاتش برای تجهیزاتش آورده کوربری کردن. این هم کوشش میکنیم که مارت سال 2024 به استفاده تیم کوشش میکنیم که سال از سال کورا همین 12000 میشه 14000 استحصال میکنیم و چهارمغز زمین را همش در نوحیه کار کرده شده و برآورده شده به فروش. روزی ما تیار میکنیم میرد روسیه و این دیگه افغانستان هم تا میریفته ایران هم میگیرن. برای ما میخوایم که همین با کمش یک 60% در حدود نوع کار کرده و سال دادیم. فامیلی من پرتاب فوزه چیکار میکنیم؟ ما همه خواجگی دیخونی دادار من کار میکنم. 1 هکتار زمین دارم. خیلی حاصل نمی حاصل با اینه ما اون طرف اندایم راستی گپ 1 هکتار همون اولی کار کرده تا آخره 15-16 هزار رسال میکنیم. خیلی آخران حاصل میگیریم چقدر 4 تن میگیریم 4.5 تن 5 تن 6 تن مثلا 3 تن هر خیل میگیره. همه یک خیل نمیگیره زمین بگا وابسته اوزقه چقدر دمق نقض میگیره. اومان فایده است یا ضرر؟ نه خدا خواهد فایده های ضرر نیست ان شاء الله. چند فایده میمونه؟ خیلی فایده همین که مثال 2 تن 2.5 تن فایده مونه اگر خیلی خواجگی بر از خودش میکنه. ما همین 1 هکتار هر دو زنش رو 2 کس کار میکنه.
بعد نکید وقتی کار با 10 مرد کار میبریم وقتی شنوندنش میمونم وقتی وای شغل کرده علف زنیش آدم میبریم 10 تا 12 تا تو 15 آدم میبریم کار میکنه هم میوه پول میتیم 50 سون روز کاری تا سال 12 کار میکنه. اكو ما گفتیم که من یک کارخانه که ما داریم این حساب میخورد یکی از کلانترین کارخانه کارکرد پخته زیاده از 5000 تن پخته رو ما کارکرد میکنیم. اگر ما 28000 تن کیم در 3 تن یک تن پخته نخ میشه حساب کنیم این زیاده از 9000 تن ما پخته سیسون پخته نخ داریم. 28000 تن پخته یعنی خام 9000 تن پخته نخ پخته میشه. برای همین 5000 شام زیاده است تا 6000 شام کارخانه که ترکو خطی یک کارخانه شرکت توجیکی ابستگروپ اوز کاربری کرد کار فرمسودیان زیاده از 5000 تن پخته نخ کارکر میکنن. موندگیش در یک موسم در یک سال موندگیش صاحبکاران و از ایران اومده شرطنامه کرده خریداری میکنن میرن. اینا سهم خود در معرکه جمع‌آوری پخته در ناحیه ماسچو SSR گذاشت.